پس آنچه شما از ابتدا شنیده اید بگذار در شما بماند. اگر آنچه از ابتدا شنیده اید در شما بماند، شما نیز در پسر و در پدر خواهید ماند. و آن وعده‌ای که او به ما داده است حیات جاودانی است. این را به شما درباره آنهایی نوشتم که شما را گمراه می‌کنند. ولیکن تدهینی که شما از او یافته اید در شما ساکن است و شما احتیاج ندارید که کسی شما را تعلیم دهد. اما از بس که تدهین او به شما هر چیز را تعلیم می دهد و آن راست است و دروغ نیست و همان طور که شما را تعلیم داده است در او بمانید. پس ای فرزندان در او بمانید تا که هنگام ظاهر شدن او ما جرأت داشته باشیم و به حضور او در وقت آمدن او خجل نشویم. اگر دانسته اید که او عادل است، پس بدانید که هر کی عدالت را به عمل می آورد از او تولد یافته است.